اولادم ما رفتیم شما اون درسش عالیه خب خودم بودی تا خواجه آبو با روش تدریس معلومات جدید آشنا بودیم ولی خب به هر حال شاید زوری بعد کسی بلد بود خوشمالت بود ماشاءالله خوب زنگ گرفتم کی بیرون میزنه یه کسی داره وقتی که بارون میاد ابرا میشن سواره و میرن دوباره بیا برو بیا برو یک خنده که بلدی بنده خدا هست واقعا اصلا آدم بیشتر رو به وجود بره خیلی آدم دیگه مثلا باید سود خیلی داره بابا باشه جا نمیدازی کشتی بودی ها وای ما چیزی دلم میخواست اقبال زنده داره من بیم کذاب بزرگم موازم بسمونه باره خب ایتالیا هم در مواصل باش من بیر باره این دروازه ده بیرون سر بزن سلام خوش آمدین سلام علیکم و رحمت الله خوش آمدین بهتر حال شما سلام الناز جان خوبی؟ عزیزمی بابا سلام سلام دختر خوش ما تکش بیدیم خوش آمدی بفهم خواهش کنم عزیزی بفهم خوش آمدین سلامتی روز مرام سراغ ماشین که زنزان بیاد در شو دیرومین در شما باید بیا ندا بیا درست داری ماشین؟ آره درست شدیم رفت بده بیا امشب باید شعر خوبی برای من بخونی باشه؟ یه خواهر مشابهه اینه تصمیم دیستیسی خوبی؟ دختر گلم عزیز دلم مگه نه؟ خسته ای؟ سلامتی خوبی شما؟ چه خبر خوش آمدی؟ ماشین را بار بره یا میرونه؟ نه ماشین در زنگ رانده ما بردش همون روز کارش هم انجام دیم باتیاش هم ایراد داشته اینجور محتی هم میبردیم سیش موقتی باتیا خوش با دیم گارانتی هم گفت فعلا باتری نداریم تا دیانسیمون ما شداخل حیات و صبح بارم شد تحویل شما تا بفرست شد نمایندگیش باتری ها خیلی خوشگلی خوبی؟ خسته ای؟ خسته ای؟ من چشم بابا الان سم بیرون الان بگم بیرون این در میکشنی مو میکشی رفتی آتیش روز کردی؟ دور آتیش ها؟ بود آتیش گرفتی خودت آتیشی بود آتیش هم گرفتی باید سوزون بریم خب مدرسه برام بگیم الناس من دارم مدرسه دوستان جایی پیدا کردن باریکلا دارم مدرسه کودک آفرین آره؟ دی حرف بزن سبتا بالا پایین بگو
رفیق چی داری؟ کی رفیقت چیه اونجا اسمش چیه؟ اسم دوست دارتین بابا؟ اسم دوست چیه؟ اسم دوست چیه؟ بگوشو؟ بگوش بگوش نکشن؟ هدیه سی ها خب نوش جان نوش جان دخترم تشنه شدی اینا خیلی خسته ای قایمات ندا سرحال یا نه؟ خواب بودی که وقتی بردیش یه رنگی فقط جوشه همین شام بچه ها چی دوست دارن؟ بابا شما پارسا اونم چی دوست دارم تیتو باید سایه بخیره حالا از راه شما انگار خوبه دوست داری؟ انگار یه رنگه دست دخترم چی دوست داره شام؟ ها؟ جواب دوست داره بسیم؟ اونا چی خوردی؟ دست شما در نه باشه نه کارش نمستم رانس رو دست با؟ این همون داخل اون چیز این شد باید الناز شام چی دوست داری بابا؟ چی دوست داری؟ بابا دوست داری درست کن نظر ندا توش ندا شما ندا ندا ما آده چی درست چی دوست داری؟ فکر کن بود باش برام ندا باید فکر کن الان تا فکر ماما کنش سبز آنه دا اعلام بود همین خیلی درست بود جوری کباب؟ چی دادیم؟ چی درست کنیم آقا؟ کباب بخته یا قامس کباب کباب بختیاری اشعاری نمیخوای کباب اشعاری باش شده باش برای دختر درست کن خب بگت شد بینج ما زمان چش دست دارم دستم. ممنون بیا بعد الان باز شده خیلی؟ کم برم اون دوشون بابا مشقاشو خواب نیسته تو برنامه کم برم بینج نه بابا من یه چیزی پیدا کردم میخوام برنامه چقدر نه اسم دوستان نگفتی برام یک زینب آفرین کدوماش از همه خوب تره؟ خب شما هم دوست پیدا کردی؟ اسمش چیه؟ بارکلا آفرین ویانا رفتین شما؟ نه درسش عالیه خوبه اخوام یه مدتی تا خاج آبو با روش تدریس معلم های جدید آشنا بود یه مقداری خب به هر حال شاید چیز ولی خب کسی بلد بود خوش وارد بود ماشاءالله خوست رنجه دوست پیدا چرمن با علاقه هم دارم درس خیلی مهم اما علاقه داشتنش باعثه یه دو تا درس عقب بیاد نسبت به مدرسه ای رو دو تا درس هم من فکر کردم رسید آفرین خیلی خوبی شد خب چند رو پیش من سرزه هم پرانه گم راه بیسته ماشین هم کار ماشین انجام دادم هم شما ببین هم یه خانمه بی یه چند تا از بینندان پیام دامی که آدرس دادن ما رفتیم سراغش نه این فکر کنم خوش اومدی نه؟ داخلش اومد یه هم آدرس پیدا کرده بی یا باش سر شب رفتیم با آزیتا اومد و نه قبلا اوایلش اومدی اول زلوتر اومد اول دوباره اون روزم اومدی اومد بعد یکی کانال شما کردیم یکی معرفی میکرد یکی از دوستان ما که همیشه با هم در ارتباطیم
مشکلش چی بود؟ مشکلش هم همین مشکل وضع کمبود مالی و یه خونی داشتن یه خورده نیمه کارگی و این مقدار کار شما انجام دیم. یه دوستا جلسه رفتیم کمکش یه مقدار خرید لوازم و اساس اینا. بعدش هم حالا دوباره مثل که میگم که رفتم یه سانسا ماشین اومدی سراغمون داخل خونم. من خب فیلم بردار با خونه بردم گوشینه خون بردم هر جایی خواستم قسمت چیزی کنم یه فیلم برداری کنم شاید میگم یه فیلم بگیر خلافت حداقل بیننده در جریان بود چه خبره. بعد حالا انشالله قراره که لقای شما میو و همون خانم ما چند روزی هم درگیر همین دیدیم هم مدرسه شروع نه خوبه حداقل کردیم جایی یه مقدار هم خوب کار داشتیم او خانمه هم که خوزی بریم سراغ همون که داخل چیز بیادشه بدام خواه پراسی تنه بریم سراغ چند جلسه بریم هونهشون راموردان بردیمش تا دکتر بارکلا خواه. بعد یه پدرشوهری داره یه خورده اذیت که نه به حال آدم بدی هم نی آدم بد اصلا به نظر من وجود نداره آگاهی نداره. آفرین بس همینه که اینا یه روش های با دید خوش رن جلو در صورتی که به خود شما هیچ من دلشون نیست. حالا میگیرن جدال چه با یه چند تا جنین فریز شده از قبل داشت بعد بچه داشتینی بود میرش خونون زندونه یه چند تا جنین فریز شده داشت. بعد ما را یه مقدار آزمایش انجام دیم و مژگان بردیمش باگو یه مقداری هم آزمایش ها چگی رو یه مقداری صحبت کردیم کسی جلسات بعدی آمادگی پیدا بکنه بخواه دوباره ذهنش بکاره. حالا این دیروز هم ما راییم رو خونهشون واقعا یه زن داداش ها زن نه جاریش بید جاریشه درسته؟ جاریش هم رو دید ها هم میرش جایی دید به چه چندیم همون رو سری قبلی که راییم ای سری که راییم دوباره یک کیک الناز ای سری بردیم که الناز تولدش تولد نظام بودم رو خب میگه هم میره خب یه تولد خوب قشنگ برام بگیرم دوست داشتیم که اون بچه‌لم خوب کار کرد به خاطرش خوشحاله موسیقی بعد داشته اینم به خاطر چیه خورده گیم عذاب داره کار نبی انجام نده. حالا الناس خوش دوست داشت رو بگیرش یه جلسه ده یعقوبی دوباره از ناز هم میگیریم دوباره هم میگیریم یه روز نه اخوصی گیریم این عروس تولد بعد ندار رقص چاقوره کلا رقص چاقوره یا حضرت عباس تیغ تیز نباشه برنده حساب که با چاقون برقصیده منه چطوری بود کلا بس هم سر رو پدر شوهرش بی خب پدر شوهر یه مقدار گوسفندی داره زنش ناتوانه این زنم بچه دارچینی بود میرش هم که زندونه او پدر شوهر انتظار داره که یه خیلی زحمتش بکشه و کار بکنه سیش و یه درآمدی داشته بود تا بهتره روزمرگیش بگذره. ما خیلی باهاش صحبت کردیم قانع هم بود یه خورده آگاه‌تر بود باهاش صحبت کردم اجازه داد که ما بردیمش دکتر مقداری دکتری انجام دادیم آوردیم دوباره دیروز هم باهاش صحبت کردیم چون هواش داشته بود هم سرمایه هم کمر نفرستش به هر حال متقاعد بود که انجام بده صحبت کردیم حالا انشاءالله که به نتیجه برسه دست جلسه داره ما بریمش دکتریش انجام دادیم و اگر نتیجه رو با خدایی که خدا کمکش کنه ما چیزی که از توان ما بریم اومد دیگه‌اش انجام بدیم واقعا خیلی خوشم از این موضوع از این حرکات خیلی واقعا خداپسندانه این موضوع از طرفی هم این کار خب یک کار بسیار سنگینه یعنی خیلی مواظبت و مراقبت‌های بعدیش مهمتر از این کاری که الان ما انجام میدیم که اونم باید خیلی یعنی خوش باید به خاک آسیب نبینه تکون نخوره حرکت‌های بیجا انجام نده به کور رفتن اونم دنبال گوسفند و هیزم آوردن اینا باید بینه کنار تا یه مدتی باید شد تا نتیجه بگیره حالا اگه جاش مسائل نویسی
و خوش قبول کنه و پدر شوهرش هم اجازه بده بگم بیارش مهم که مجدان روی خودی هواش داشته بود. خوش قبول داره بو خوش قبول کنه یا نه؟ خب انشالله که کارهای خیر همیشه خوشبندش هم خیره و عاقبت به خیریه و ثمره این کارهای خیر هم خداوند چندین برابر به آدم میده و حاصل هر دستنج هر شخصی یعنی ثمره هر انسان اولادشه. همین که دل این بنده خدا خوشحال بود، شاد بود، یه فرزندی انشالله از خوش داشته بود، خداوند هم راضی. اصلا خنده‌ای که بلدی بنده خدا هست واقعا اصلا آدم ها بیشتر به اوج بره. خیلی آدم به این مسائل بسیار بسیار کار خوبی کردی و خوشحال کننده. خیلی خوشحال بودم چون درستم که ایره دنبالش و به حال کارش رو انجام میدیم. یه حس قشنگه، حس جالبی. اصلا واقعا وقتی دیدمش دوست داره که نتیجه بگیره و خوشحالم بی و وقتی بچه ایدی خب به هر حال البته یه چند تا بچه او داداششون داشت اخت پیدا کرده با اونو بچه های برادر شوهرش برادر شوهرش درسته. خب یه با همون پدر شوهرش صحبت کردیم، خیلی باش صحبت کردیم تا خانواده ها. خب این هم یه یه ناملش جوراییه. نکن، برحال هم یه فرصتی داره تا یه حدی تره، یعنی تا یه زمانی و کری پزشکی وقتنش جواب بده. یه سنی داره، از اون سن که بگذره به جواب میه. بعد از یه سنی دا جواب میه. شاید که جواب بگیره. انشاءالله به خدا ما هم خوشحالی بود. یکم تفکرات پدر شوهرکی قدیمیه. خب طرز فکرش اینجوریه. البته آدم بدینی ها. این ترسه، از این ترسه که یه بچه دارو بود که یه بچه دارو بود و اسمش کلثومه. درست. این ترسه که کلثوم بچه دارو بود بعد کسی ده زحمت نکشه چون زنش از کار افتاده، یعنی میتره او کار دامداریشه و اینو انجام بده. دیگه کدبانه اونم اگه بخواد بچه دارو بود کسی نیمونه ظرف کنه. باید صحبت کنم اگه بچه دارو بود اشتیاقش بیشتره، بهتری تر کار بکنه. سیدی تا یه حدی امید داره، بعد حدی که ناامید بود اصلا دلسردی ممکنه که بهش کنه برسه. دست هیچ یاد بعد نمیاد. باشه زندگی دستش معنی ها. ده متقاعد بود. حالا بحث همین فرمایی که مثلا هیچی به دلش نیست، اینو اینجور آدمایی که مثلا سنیتشو گذشته یه راه و روش‌های قدیمی دارن که فکر کنن همین راهی که دارن درسته، در صورتی که الان قرن 21 خیلی چیزها فرق کرده. این بریم چون هم نسبت به شهر و نسبت به امکانات و نسبت به این مسائل روزمره زندگی خیلی جالب نیستن، به خاطر حسی که هنوز همون طرز فکری که داخل یعنی مد نظرشون همون ادامه میده و این هم اصلا مرتب وقتی هی حالت یک برنامه کلاسیسیش بگیم، یعنی یه جوری بود که از این مرحله خارج نبود، دوباره برگرده سر پایه قبلی خود. هر جلسه که هم باش صحبتی کنم. اتفاقا بسیار کار خوبیه. بله تا یه مقداری برگرده به زندگی و بفهمه که به قول معروف کلثوم خیلی خوشحاله، دوست داره که نتیجه هم بگیره. ندا یه فیلم یه شعر جدیدی بلد یاد گرفتی برام بخونی؟ شعر زیاد بلده. چه بلدی؟ چه شعری بلدی؟ من اسم چی دادم؟ چه شعری بلدی؟ آره.
بیا با موسی بیا با یک ما خوش بیا ایران تو کدام برو یه میشید تمام بزرگم نماز بخونم بیام برای نماز برو داخل نماز بخونی؟ بله نمیخوام نماز بخونم دنباله هیچ نه اینا هم بزرگ یه همین نماز بخونیم تو سال کنیم پیش خود جا نماز کنیم سبحان الله والحمد لله بسم الله شعر وحمد چگونه باش تیزی کنم قربونم برم بیا دیگه بخور نگاه بودن نفر داره تب میتونه بله ممنون به شما الان من بذار من گوشم یا بدم بریم چی ما acı testi. بکنم بعد داخل ماشین یه وسیله ماست داخل ماشین خواست بیاد درست بله
مرحبا يا عمري. دامت چی غیره؟ نمک و فلفل. فلفل قرمز خواست سیاه هم خواهم نمک هم خواهم داغی. چیکار کنم؟ نمک غیره بریز. سیاه اونا رو بریزی. دستش نیست بزنم بله تو آسمون بارون میباره هر کی پا بیرون میذاره یه کسی داره وقتی که بارون برمیاد ابرا میشن سواره و میرن دوباره بسی خانون پیدا میشه براش بخنده وا میشه شفامیانه یه مثال اون میگه پوست کنم سیتون به شام زمین کشیم و حداقل اینو بیکار نمونیم. یا نه بیا اینو بکنم برای دین میگه پوست کنم یه دیوان هم که میدونه در یه دین بابا یه پرتقال برای پوست بکنم از این دورگیا خب اینجا ایناس خوب آره این میگه بخواه نیار رو زحمت بزن بس شده نکنه. بزنم نه میرم تا بخواه بعد دوانش اصلا خب بریم تو بشقا بیا تا این سیب بزنم نه الا سیب بزنم سیب
هرچی کنسرش ندا پس گذاشته باش خوابت پاستیل با چوب بخواه خوریم مثل چینیا چینیا دیم چوب بخواه بغل هم بیا ندا ندا بیا تا چیز یه بازی بود کرده ها؟ میخوری پستی؟ نه من چیز زدم بس چه باز میخوای بکنی؟ اوی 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 آخ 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 بای بای نه نه تا حالا شما برندی باید بزنیم چی گه نده؟ اوی وای وای چه دردی میکنه لحظه حالا نمت منه بس گرفت؟ گرفت؟ ما یه بار رفته بودیم بگید نه تو شما دست آره نگیری؟ اوی چقدر محکم میزنی؟ شاید هم کنیم نده بادا بدش دستم نه دخترم داره بازی میکنه جادو آفرین خب یه بازی دیگه بابا من کلید شده تو هم کردیم تو چی کلید تا خوره ساختمونم خب هوا یکمی سرد رو بذاریم مسئله همین رفتیم کاشی و سرامیک این بازیم با ماشفمون هم آوردیم حالی که میره خب چون هوا سرده سیمان و این مسئله که با آب اتقامی بود گیرایشون یخبندونه انجام هم ندیده حاضر انجام اطلاع تعطیل کردیم تا یک کمی هوا رو به گرمی کنه بعد انشاءالله شروع کنیم کاشی و سرامیک و کفسوزی و انشالله اینجور مسائل این مقدار آجرکاری داریم بالا بالا و مخاطر همین سرما عجله اینی آروم نمونه سرما نیست اصلا عجله هم که اون سرما هیچ کاری انجام بوتون چیزی که با آب سر کار دارم این سرما همش یخبندونی بود یخکشی بودی فاصلی بود از این یا اون ساختمون سر باغمی اون هم که خواستیم درست کنیم هم بخاطر همین سرما هم کاش و سرامیش هم بیرون با همین اردون همینجا که انشالله بعد بریم کارشو کنیم ولی هم بخاطر همین سرما دنه اردو چون آخر برد زیده خیلی هم عالی هیچی با میخوایینه با؟ نخدا بریزی نخدا مطالبات دان شرکت؟ نه بازم نه هنوز انجام نبود نه اینا واسه پولیشون ناجوره هی دارن این هفته و هفته ای کنن ما مونده پیلنان هم چه بکنیم حالا انشالله چیزی خود نیاز رکسی نازوشی مشکل نره خود پدا خیلی اون هم اعتباراتشون بیار حالا یه قوله لیدان تا اونم عملی بونیانم خب خوبه خب پس اینجوران خب حالا رفتی سرار مند خدا هم خوبه حالا انشالله برنامه چیزم رو بیدیم نتیجه گیرو خب بعد همین لیلا و مرداد هستن که سر باقی بندگان خدا خب این هم انشالله عدیم شوبی این هم بریم که سری بزنه یه دکتری برن این نتیجه شون حالا تا ببین اصلا این نتیجه گیره دکتر خوبی یا نه؟ همین نگم این نتیجه گیرو نتیجه گیرو یه بریم خوش انجام خب همین کار انجام بازیم بخاطر همین چون مردادم مادرش در واقع همون حرکاتی که همون پدر شوهر همین کلثوم که فرمایی داره این دقیقا همین نیت و همین حرکت و همین رفتار هم دقیقا مادر مرداد داره بعدم اومده داخل باغ مادرش هم اومده همونجا یه مقداری
داره اذیتشون میکنه. دوباره برگردیم و بریم اونجا و یه زنی باید بسیم ولی طوری شانسشون هم هر یکی یه مشکلی یه داره. نفر خب به هر حال همه مشکلات بچه دار میمونه یه مشکلی طوری هم کنار شده است. همین خیلی سخته که یه خود بر خاطر همین بلا مقداری باش صحبت کردیم، یه مقداری باش حرف زدیم، یه مقداری متقاعدی بود. دوباره باز مثلا وقتی که یه چند وقت میره پیشون یا کار باشه یا فلان دوباره بازم برسیم آخر همون حرکت که نباید یاد دوباره برگردیم سر همون فاز قبلیش. خوشو دشون خواب بچه دارم یا نه؟ خوشم دشون خواست چون چند بارم رم دکتر یا دارو و درمون زیادی هم رفتن ولی نتیجه نیافتن. بعدی بچه هم که بردن الان بچه داره؟ یه بچه رفتن از یه دانشگاه چون بچه داره شاید خیلی از این تمایل بچه داشتن ندارن زیاد شاید چه نبون اشتیاق و کار ناشته بون. خب خیلی مهمه همین بچه‌سیشون یعنی واقعا سرگرمی رسید خیلی عالیه سیشون خیلی اصلا باحال. اگر مایه دیگه نخواست انجام بدن یه هم نتیجه گیرو میرن بریم نشون شیدیم. اگر هم نخواستن با طرف با خوش بخواه با خوش نخوانیم حالا تا بخواهد شده کارش انجام ده و نتیجه بگیرم به خود شما این بچه هم این مقدار بزرگتری بود. بعدم اگر خواستن یه سری هم پیش دکتر برن کارش انجام بدن مشکل نداره خدا هم کمکشون کنه. مشکل نداره ما آماده من شما کمک چیزی خیلی کمک نه دستو در نکن راحت دست شما در نکنه. یه سوپه خوشمزه هم راست کنم سه درگیرم نه ما فقط اون چیزی شباهش خود دیگه خوش خانه داره اون گوشیه اصلا با یه اصلا بعد سبزی درست نشونه گیشنی نه جعفری باتمانه داره اون گوشی بیارم توی تلویزیون قرار گیرن و یه چیز خیلی هم نمای دو بعدی داره هم سه بعدی. چندش بود؟ خب اضافه کاملاتی و کاملاتی داخل چیز سیده شده بود زیفیه بیار باید وسیله صبح آماده بکنیم آماده این؟ ها
انشالله علی خب در که نزدیک رو بده بسته داری؟ Nasıl şeyler söylüyoruz? Nasıl Bu sevgisi krizlene. Bugün bakı yayla. خیلی افتاد میزنم بودم دستان میشونم بیان که گروه حیرت آوره چی می‌نویسه؟ آفرین جدول هوش گره نه دیگه برو گره برو هایشو ببر بازم بکن نه بس خدمت 20 تا باید بگی چرا حرفی؟ تخمه تخمه ببست خب میشه ما طبعا بسینیم میشه ما نسی بیشتان بیدم برام حالا آماده نیستن الان سو بدم باید بیرون کاری بیرون قرمز او بی برای گستم او بی بیاریم حالا کشون بیاری از این سوپ بیاری واقعا دیگه چی میگه نه اول یه سوپ بیاری دوباره سوپر منم الا سفره را چیدیم خیلی داره یواش وای سوپ خیلی داره باش داره نره نزدیکش ببینی ماست اینم ماست که دلت میخواد دو تا ماست دیگه هست همه چی بدیم چون یکی نه دقیقا بهش برای کم اومد بابایی با اونجا باش دست شما در بیرون کنه آره سوپ داغ نشد مام ندا این هست هر کی سوپ بخواد همه براش میکشم خب این کباب جلوته سوپ هم من برات میریزم آب بفرمایید بفرمایید بیا ماش بابا تو یک نداشتیم بفرمایید سوپ میخواین ادام؟ برنج میخوام برنج خواهم سوپ ما کباب بخوام با سوپ بفرما این سوپ نه بذار بذار برای دختر بیا این ندارم کم کنیم این کنار حوض چون همش نوای زیاده یک کمی کن. نه
زیاده خیر؟ تا بخور میده هرچی نخود واسه بعد غذا داریم منم یه سوپ میخوام دست در نکنه غذای فعلا. متشکر من از تو بگم آره. یکم ندام بله. دعا کار مواظبش نسوزی باشه مواظب نیستی؟ دستون در نکنه خیلی خوشمزه و خیلی نوشیدم اشتها آوره با دستو در نکن. خیلی خوشمزه هم شده کبابا رو بگو چه رنگ قیافه و پیاز و مثل مرغ و چند نسبت به قدم تازهشون تونی همچی که چه پرشی داره هم دیگر زراتر